بسم الله الرحمن الرحیم گفته درس خود شروع میکنیم. به تعقیب درس گذشته خود انباری را میخوانیم. Limit time restriction for user account. اینی یوزرهای که داخل نتورک ما کار میکنن میخوایم بر از چی تعیین کنیم؟ restriction بده. یعنی هدف ما از restriction ای است که بیایم بر از تایم تعیین کنیم که یوزرهای ما نظر و ای است که در کدام شفت کار میکنن. اگر از طرف روز بود مثلا کار شروع میشه 8:30 بجه یا 9 بجه یا 8 بجه. مثلا دفاتر دولتی از 8 شروع میشه تا 4 است. یعنی 8 بجه کامپیوترش چی شوه؟ فال شوه، بتانه لاگین شوه. 4 بجه هم چی شوه؟ غیر فعال شوه. ما میتونیم تایم رستریکشن بیایم چی کنیم؟ بالای یوزرهای خود اپلای کنیم. 2 یوزر کرییت کرده بودیم، بریم برای 2 یوزر این کار ما انجام بدیم. داخل سرور خود میم، داخل سرور و در قسمت یوزرز، حالا ما یک یوزر داریم به نام رومان. این بالای رومان میخوایم این کار چی کنیم؟ انجام بدیم. در قسمت پروپرتیزش میریم یا دبل کلیک هم سرش کنیم باز هم کار میکنه. در قسمت اکاونت میم، در این قسمت به نام چی است؟ لاگین هاور. بالا از چی میکنیم؟ کلیک میکنیم و در این قسمت شما میتونین که all time restriction انجام بدین. یک چیز متوجه باشین که تایم سرور کلاینتتان یکی باشه. تایم سرور ما چی است؟ باشه که در این قسمت من ببینم کابل است. کلاینت ما باید چی باشه؟ کابل باشه. کورام چک میکنیم. خب فعلا تایم ما کس 9 پی ام است. اینی را من کلیک کنم در کجا 9 پی ام است که امیال اگر لاک شود پی ام است. مثلا من میگم که بیایی را میگم بیخیش نتانه. اگر کل از این انتخاب کنین شما سفید کنین ایچی لاگین شده نمیتانه. اوکی بگوین چی میشه؟ دیگه ایچی لاگین شده نمیتانه. اگر بگوین نخیر این بالا را انتخاب کنین پس اوکی بگوین و دوباره در این قسمت بیم میگیم نه فقط از 8 شروع تا تایم کاری را برش میتیم. اینجا اگر بیم 8 روز 8 AM این از این قسمت میشه 8 AM الا 4 PM. این قدر سفید میسازیم. اینی وقت دیگه این لاگین شدن نتانه. نخیر این وقت بتانه دیگه. این وقت بتانه و بدون از او دیگه وقت نتانه. یایش تمام شه چی میکنیم؟ از بین میبریم. یایش از با شما اوجه دیگه حتی فرایدی دارین نظر به او است که شما کجا کار میکنین. ستردی کار میکنین رخصتی از کمپانیتان. فرایدی مثلا من گفتم که نه فعلا به خاطر که تایم کار ما نیست دیگه باید است نتانه. اوکی و اپلای و اوکی. من در این قسمت یک ریفرش میکنین. ریفرش باید است انجام بتین و در قسمت پالیسی من در این قسمت هم یک ریفرش انجام میتین. به خاطر که پالیسی بالا از این اپلای شوه سیمدی را باز میکنین و در قسمت سیمدی میگین GP updates / force انتر میکنیم. یعنی آپدیت بالای از چی شوه باید است انجام شوه. البته ایره شما شاید زیادش تست کنین چند بار که اپلای نکنین باز کار نمیکنه. به خاطر از این دیگه از طرف روز بالای کلاینت ها تطبیق نمیشه دیگه این پالیسی. یا از طرف روز هم تطبیق شوه بعد از او که یک بار لاگ اوت شد دوباره لاگین شد باز پالیسی برش کار میکنه. دفعه نور نمیتونه که یوزر ما را بکشه از یوزر بگه تایم تو نیست لاگین شدی. یک بار که لاگ اوت شد دوباره لاگین شد باز پالیسی برش تطبیق میشه. خب بریم چک کنیم واقعا میتونه. داخل ویندوز 10 میم داخل ویندوز 10 میم در این قسمت و میریم در این قسمت ببینیم که گرچه که زیاد وقت در کش میموریش میباشه میگیم رومان @acdi.com و پسورد ما هم که از abc@123 است. انتر میکنیم. بله به خاطر که داخل کش میموریش هست حالا میتونه لاگین شوه. اگر من بیایم ایره در یک اکاونت دیگه لاگین کنم نباید توصیه بتانه. یک بار دیگه من در این قسمت چک کنم که پالیسی اپلای شده یا نه. اکاونت بله پالیسی اپلای شده.
و یک کار دیگه میکنم که در این قسمت بتانیم میم در ویندوز 8 لاگین میشم. به خاطر در این لاگین نشدیم، در این که لاگین شم باز او درخواست روان میکنه، باز در اون صورت کار میکنه. خب در این قسمت میگم یوزرم که از به نام رومان است @acdi.com. به خاطر داخل کش میموری از این است abc@123. در این قسمت میبینید که چی نشته شد. Your account has time restriction that prevent you from assigning to this time. Please try again later. میبینید به خاطر چی است؟ time restriction هم شما دادم. time restriction هم اون طرف کنیم میتونیم که چی شیم؟ لاگین شیم. به خاطر ویندوز در کار نمیکنه که در کش میموری ذخیره میشه، به خاطر از او است. یک ریستارت شام شاید کنیم پاک شو و بازم کدام گپ نیست و دوباره یک بار دیگه هم چک کنیم acdi.com و abc@123. اینال درست شد این قسمت. در این قسمت هم برای ما تایم رستریکشن است. یوزر ما در این تایم نمیتونه لاگین شوه تا تایم خود باید چی کنه. در مو تایمش که ما برش اجازه دادیم در مو تایم میتونه بیا لاگین شوه. این هم بخش تایم رستریکشن بود که ما یک یوزر میتونیم در اسپسیفیک تایم اجازه بدیم که وارد سرور نتورک شوه یا وارد اکاونت خود شوه. هر بار سر به دل خود نبیه که هر وقت دل شد داخل اکاونت لاگین شوه. در این قسمت میم در قسمت لاگین آور و کلش انتخاب میکنیم، دوباره الاو میسازیم. اوکی و اوکی و اوکی. For securing your network, join ActiveDirectory Afghanistan Cyber Defense Intelligence.